من توی پارت قبلی راجع به موتور رندر ایوی صحبت کردم که الان به صورت پیش‌فرض روی ایویه. الان من اینو سویچ می‌کنم روی سایکل و میخوام تنظیمات مربوط به موتور رندر در بلندر و سایکل میخوام توضیحاتش رو و مثالاشو انجام بدم. یه نکته من همین اول کار بگم، همین که ما اینو روی سایکل گذاشتیم این دیگه مثل ایوی ببینید همچین تنظیماتی نداره هی بیایم ما اینو به صورت دسته همه اینا رو فعال کنیم. خب ما اینو وقتی روی سایکل میذاریم دیگه این همه چیزش دقیق‌تر و قوی‌تر کلا. خب الان من توی مثال بهتون توضیح میدم. خب از این قسمت دیوایس اینو میتونید بذارید روی جی پی یو یا همون کارت گرافیک که از قسمت ادیت پرفورمنس خب میاید قسمت سیستم و اگه شما انویدیا استفاده میکنید ببینید برای من کارت گرافیک اینه RTX 2060 سوپره. خب من گذاشتم روی اپتیکس، تیکش هم گذاشتم. شما میتونید حتی این قسمت سی پی یوش هم فعال کنید. خب پس اینو من میذارم روی جی پی یو و از قسمت سمپلو هم که این مربوط میشه به ببینید دو قسمت، یکی ویو پورت یکی دینویزه که دینویز میشه این محیطمون اگه اینجا نویزی داشته باشه ما وقتی این تیک دینویز رو بزنیم اون نویزها گرفته میشه. قسمت رندر هم به صورت پیش‌فرض مکس سامپلش روی 4096 که خودم مثلا من معمولا میخوام رندر بدم میذارمش روی 128 و تیک دینامیزش هم فعاله برای جاهایی که حالا مثلا متریال شیشه‌ای چیزی داریم مهی داریم نویزاشو میگیره. میام پایینتر و قسمت لایت پث توتالش روی 12. البته من اینو توی پارتای قبلی که راجع به وی اف ایکس صحبت کردم من راجع به رندر سایکل هم توضیح دادم، مخصوصا همین قسمتش که روی 12 که مجموع توتال میشه 12. ببینید دیفیوز داریم ما مثلا ما اینجا یه متریالی داریم که اگه مثلا گلاسی قسمت شیشه‌ای داشته باشه میتونیم اینو افزایش بدیم که اون نویز کمتر بشه. خب توسط ترانسمیشن و گلاسیش یا قسمت ولومش این برای قسمت مه مثلا من میتونم بذارم روی 6 اگه ما مه توی صحنه داریم و حتی مجموع اینا من میتونم بذارم روی 24 ولی خب تایم رندر بیشتری رو از ما میگیره. خب اگه رندر سنگین‌تر باشه تایم بیشتری میطلبه. میام پایینتر و قسمت سیمپلیفای ببینید من تیک اینو فعال میکنم. این قسمت برای زمانیه که ما توی ویوپورتمون مثلا من یه دونه همچین بذارید من یه دونه مش مثلا بیارم یه یو اس فیل میارم اینجا و از اینجا بهش ساب دیویژن سورفیس بهش میدم که تعداد ساب دیویژناش خیلی زیاده. خب من از این قسمت ببینید اینجا مثلا من میتونم اینو کم کنم. دقت کردید همین که الان کم کردم این تعداد ساب دیویژناش توی قسمت ویوپورتم کاهش بده که ببین مثلا من روی صفر باشه دیگه هیچ ساب دیویژن سورفیسی نداره اونی که من اعمال کردم از قسمت مودیفایرها. اما توی رندر همچنان شیشه، یعنی اگه من بیام اینجا رندر بگیرم بذارید من دوربین اینجا تنظیم کنم ببینید برای من رندری که گرفتم اون ساب دیویژناش حفظ شده. خب ولی خب ما چون میخوایم توی محیط سنگین نشه از قسمت سیمپلیفای که همون سیمپل به معنی ساده کردن دیگه خب ما میتونیم یه با همچین ترفندی این کار رو انجام بدیم. قسمت موشن بلور هم که توی پارت قبلی که راجع به ایوی صحبت کردم گفتم برای انیمیشنی که ما یه آبجکتی از یه نقطه میخواد به یه نقطه دیگه بره یا حالت تاریک و محوی ایجاد میکنه این برای انیمیشن. از قسمت فیلم هم برای قسمت ترانسپرنت که پشت رو کامل ترانسپرنت میکنه و ترانسپرنت گلاس هم داریم برای جاهای شیشه‌ای که من یه پارت توی هلیکوپتر درست کرده بودم گفتم اون قسمت شیشه‌ایش ترانسپرنت گلاس رو هم شما میزنید برای قسمت شیشه‌ای کار. خب من این دوتا آبجکت اول حذف کنم و یه دونه حالا میتونم ماشین وارد کنم مثلا همین رو اد ویکل بزنم اینجا هم وارد میتونم رندر بشم این رندرشو بگیره. یه HDRI هم میتونم وارد کنم environment texture open از قسمت HDRI مثلا کدومو بریم حالا نیچر میتونم بریم اینو میتونم بیارم. خب بخوام این HDRI پشتش هم بره میام پایین و قسمت فیلم ترانسپرنت رو میزنم. ببین آها اینجا الان میتونید شما ببینید ببین تا وقتی که من این تیک ترانسپرنت گلاس رو نزدم میبینید این اشتیارایی هنوز اینجاست. من به محض اینکه اینو بزنم این پشتش هم میره. خب ولی همچنان ما اون باستابه رو داریم دیگه اون باستابه محیطی که جنگلی و چمن و اینا درخت اینا بود با طبق همون آب و هوای ابری که داشت ما باستابه همون رو داریم اینجا. خب من میتونم بیام پایین و از قسمت سیتی رود
یه زمین رو هم بهش بدم و یه خورده ببرمش عقب‌تر پایین. یه ذره میتونم پهن‌ترش هم کنم. خب تفاوت یه لحظه دقت کنید. الان من میخوام سویچ کنم به موتور رندر ایوی. ببین ما روی ایوی که بریم، خب بعد وایسیم اون متریال رو لود بشه. اینجا هم از این قسمت ببین اینا رو ما تک به تک با تنظیم کنیم. مثلا سایکل دیگه این کارا رو نداره. ما یه راست می‌زنیم سایکل و انجام میشه، ولی خب سایکل خیلی قوی‌تر و ریالستیک‌تر، یعنی واقعی گرایانه‌تره. یه چیز دیگه رو فکر نه اوکی، رفلکشن هم گذاشتم و آره تنظیماتش اوکیه. ولی خب ببینید این میشه ایوی. خب ریل تایم اینا میتونید شما رندر بگیرین و سایکل دقیق تره دیگه. کلا قسمت سایه و نورپردازی و اون باستا نور و اینا ببینید خیلی واقعی تر جلوه میده. خب من یه لحظه این وارد 3D ویوپورت بشم و صفر رو از روی کیبورد بزنم که وارد نمای دوربین بشم. ببینید برای رندر گرفتن همینطوری نیستش که من هر کجا که توی همین فضای ویوپورت دارم میچرخم از قسمت رندر روی رندر ایمیج بزنم و رندرم انجام بدم. باید حتما دوربین براش تعریف بشه و ما طبق همین دوربینی که اینجا میبینید بر طبق همون دوربینا برید. مثلا اگه اینجا من فکر میکنم مثلا از اینجا میشه رندر گرفت، ولی ما از دوربین رندر میگیریم. یعنی الان من اینجا روی رندر ایمیج که بگیرم اینجا، این میشه همون دوربینی که ما براش تعیین کردیم. خب یه لحظه من اینجا خارج شم. ببین مثلا الان من از همینجا دوربین رو تغییر میدم. خب ممکنه که حالا مثلا این دوربین یه خورده فاصلش بیشتر باشه، یا اینکه مثلا من یه توی همچین نمایی میرم، بعد به جای اینکه بیام دوربین 2 ساعت بیام تنظیم کنم و دوباره بیارمش اینجا، میتونم یه کاری کنم. ببین از روی کیبورد کنترل آلت اینجا نوشته و صفر رو از روی کیبورد بزنید. ببینید دوربین میاد همون جایی که شما توی اون نمای ویوپورت هست. خب و میبریدش عقب‌تر یه خورده تا تنظیم بشه. ببین الان من دقیقا اومدم همون نمایی که خودم خواستم داشتم میچرخیدم. حالا اینجا مثلا میتونم یا رندر ایمیج یا رندر انیمیشن رو بزنم. خب این میشه مثلا نتیجه کار. خب قسمت دینویز هم که برای ویوپورت، ببین نویزایی که توی صحنه هست رو از ما میگیره. این دینویزه برای این هست. و شما برای رفتن به نمای دوربین هم صفر رو از روی کیبورد میزنید و وارد نمای دوربین میشید. ببینید دوربین من کجاست؟ اینجاست. من از این قسمت میتونم وارد تنظیمات دوربینم بشم. ببینید فوکال لنتش روی 50 میلیمتر، شما میتونید اینو تغییرش بدید. به صورت پیش‌فرض روی 50 هستش و از اینجا هم میتونید شما دوربین رو بچرخونید. ببینید در محور X داره، در محور Y داره. کلیپ استارت و اندش این برای موقعی که مثلا ما توی صحنه یه دونه آبجکت، اینجا مثلا یه دونه کیوب دارم که فاصلش بیشتر از 100 متره، این تعیین شده. اندش دیگه مکسیممش روی 100. خب اگه بیشتر باشه مثلا روی 500 متر باشه یا یه کیوبی باشه که فاصلش از این ماشینه خیلی زیاده، شما میتونید اینو تغییرش بدید. مثلا میذارید روی 1000 یا مثلا 10000. این دیگه اوکی میشه. قسمت کامera و سنسور فیتش که سایزش روی 36 میلیمتر، این مربوط میشه به همون دوربینتون. و سیف اریاز هم این میشه مربوط میشه به منطقه امنی که توی محیط دوربین وجود داره. این زیاد باش کاری نداریم. و بک‌گراند ایمیج من توی پارت همون رباته بود و فکر کنم با همون هلیکوپتره گفتم اینجا برای موقعی که ما مثلا میخوایم یه ویدیوی VFX درست کنیم که خودمون با گوشی فیلم برداری رو انجام دادیم و میخوایم که عکس یا کلیپمون رو وارد بلندر کنیم. خب یعنی خودمون فیلم برداری کردیم، میخوام فیلممون رو وارد همین دوربینه کنیم. اینا رو توضیح دادم. شما برید ویدیوی VFX رو ببینید متوجه میشید چجوریه. قسمت ویوپورت دیسپلی، ببینید من قسمت شو لیمیتش تیکشو بزنم، سبز رو میبینید اینجا. این مربوط میشه به تعیین کننده اون فاصله آبجکت که چقدر قرار داره، که مربوط میشه دقیقاً به همین depth of field. یعنی اینجا من اگه تیکشو بزنم و مثلا این حالا ببین این هر چقدر میاد بالا اونو میبینید، اونی که خط داره رو میبینید اونجا. اینجا میتونید تعیین کنید. یا اینکه من روی همین قطرش کنه میزنم و همین روی ماشینه میزنم اینجا. الان من وارد نمای دوربین که بشم اینجا، این میشه همون شما موقعی که عکاسی میکنید که پشت سوژه تار میشه فولو میشه،
ببین از اینجا هم شما میتونین اف استاپش رو کم و زیاد کنید که از اینجا دقیقا تنظیمش میکنید. خب حالا مثلا من میتونم بذارمش روی 1 و 2 و ببینید من اینو مثلا میتونم اینجا تنظیمش کنم. حالا این دقیق نمیتونه این جلو رو تشخیص بده، یعنی اینکه همین نام بی ام و رو کلا همین بادی کلش رو در نظر گرفته. خب من میتونم از اینجا لیمیتی هم که تعیین کردم از اینجا میتونم دستی تعیینش کنم. خب مثلا میتونمش ببین میارمش پایین مثلا تا کجا، مثلا میخوام تا همین جلوی ماشین باشه. خب بعد ببین این تیک لیمیتر که زدم برای اینکه اینجا رو ببینم، یه ذره میرم جلوتر ببین تا اینجا که میاد اوکیه. خب الان فوکوس دقیقاً جلوی سپر ماشینه و الان روی نزدیک 4 متر قرار داره و از اینجا هم شما میتونید اون میزانش طول فوکوس بودنش رو هم تنظیم کنید. این خیلی قشنگ ما میتونیم همچین صحنه‌ای رو درست کنیم. این میشه تنظیمات مربوط به دوربین. چیز خاصی هم نداره، خیلی هم راحته. از اینجا هم من میتونم رندر ایمیج یا همین F12 رو بزنم و یه چیزی هم یادم رفت بگم، رندر ریجن. من تیکشو که بزنم ببین کل صحنه‌ای که اینجا هست، یعنی فقط اون قسمتی که ما توی دوربین تعیین کردیم فقط اونجا رو رندر میگیره که این میتونه توی تایم رندر گرفتنتون خیلی کمک کنه. خب پس شما اگه این تیکو بردارید یعنی کل صحنه رو رندر میگیره، ولی خب رندر ریجنی که میزنید همون قسمت کراپ میکنه که از البته اینجا کراپ دستی هم داره، بازم میتونید اینجا بزنید و باز میتونید اینو کمش کنید، یعنی مثلا نصف دوربین یا مثلا چرخ و رندر بگیره. خب بذار من الان یه رندرم بگیرم. آها بیارمش این ورتر. ببین من گذاشتم روی 128 سامپل، یه رندر خیلی زیبایی رو واسه ما میگیره. خب اینجا ما یه طراحی داخلی رو داریم. من وارد سایکل میشم، اینم که روی جی پی یو هست. از اینجا میتونم سویچ کنم، این که زد رو میتونم بزنم و وارد رندر بشم. ببینید من یه همچین صحنه درست کردم اینجا هم که اسممو گذاشتم و اینا، نورپردازیشو انجام دادم. شما میتونید ببین میتونید تنظیمش کنید. خب ببین مثلا من یه لایت گذاشتم این بالا، میبینید اینا من اگه غیر فعال کنم این دقیقاً میشه لایت اینجا قسمت میتونید فعال غیر فعال کنن. البته این قسمت برای ویو پورت. ببین اگه میخواید قسمت رندر خاموش بشه اینجا دیسپلی این رندر زده، خب اینو غیر فعال میکنه که از قسمت رندر هم غیر فعال بشه. خب اینجا ببین ما نویز زیادی داریم، من میتونم اینجا تیک دی نویز رو توی ویو پورت بزنم که نویزش گرفته بشه. من توی مثال توضیح بدم خب خیلی بهتره. مثلا اول ویدیو یه کیوب بود اونجا نمیشه دقیق توضیح داد و این هم که مربوط میشه به لامپ و نورپردازیش. ببین اینو میبینید میشه لامپ و نورپردازی که من البته برای نورپردازی بعد اصلا یه ویدیوی جدا مفصل راجع به تنظیم نورپردازی صحبت کنم. اینجا که کلا فقط رندر رو میخوایم بگیم. و ببینید دوربین منم بذارید اینجا، دوربینم الان اینجاست. خب گفتم مثلا میخوام دوربین همینجا بیارم، نخوام اونجوری تنظیمش کنم، کنترل آلت و صفر رو میزنم و میاد اینجا. یه خورده بیام عقب‌تر، به این شکل من میتونم رندرم رو بگیرم. بذارید ببینم من اینجا روی چی تنظیم کردم. این زیاده. خب روی 128 بذارم و از این قسمت یه رندر ایمیج هم بگیرم. نود و شیش 112 و 128 دی نویزش هم میگیره و نویزش هم گرفته میشه. یا همچین صحنه خیلی زیبایی از طراحی داخلی ما میتونیم داشته باشیم. اما یه انیمیشن هم به دوربین بدم، یه رندر انیمیشن هم بگیریم ببینیم چه جوری میشه. خب این که توی نمای دوربینه و من از اینجا از نمای دوربین میتونم خارج بشم. ببین این میشه دوربین من دیگه. خب این خیلی راحته. ببین اینجا اتو کی فریم میذارم، میتونم از همینجا یا از قسمت تنظیمات دوربین، ببین از همینجا هم میشه. خب فرقی نمیکنه. از اینجا هم میتونم یه تکونی ریزی داشته باشه، مثلا از اینجا شروع بشه و مثلا فریم 100 که میاد بیاد جلوتر تا اینجا مثلا بیاد. ببین چی میشه. من پلی میکنم
این میاد و تا اینجا قطع میشه. برای اینکه این نرم‌تر هم بشه من میتونم اینجا راست کلیک کنم و از همین قسمت ایزی مود خب این برای جایی که تموم میشه میتونم بذارم روی ایزی این و نقطه‌ای که شروع میشه اینجا بذارید نشد اینو میتونم بذارم روی ایزی اوت. خب این نرم‌تره، یعنی میاد اینجا دوربین دیگه یهو وای نمیسته، یه خورده نرم‌تر وای میسته. که البته باز بخواید شما اینجا نرم‌ترش کنید از قسمت انیمیشن اینجا ببین از این قسمت هم میتونید باز تنظیمش کنید. خب میتونم یه دوربین دیگه هم اضافه کنم، شیفت ای رو بیارم و یه کامera دیگه بیارم. کجاست کامرام؟ اینه. خب این یه ذره بچرخه ببینم چه جوری میشه. این میشه دوربین دومم. ببین اگه میخواید که سویچ کنید روی دوربینا از همینجا میتونید بزنید دوربین 1 و دوربین 2. حالا میخوام چیکار کنم؟ ببین این تا یه جایی میره وای میسته، از اینجا میخوام دوربین رو سویچ کنم مثلا به دوربین 2. میام همینجا روی مثلا کم 2 که اینجا هست. خب بذار ببینم از اینجا یه حرکت ریزی هم میتونه داشته باشه. خب ببین روی دوربین شما میزنید مثلا از همینجا دیگه کنترل بی رو از روی کیبورد میزنید. ببین از این قسمت دیگه میشه کامرای شماره 2 تون. من یه لحظه برگردم عقب که یعنی از اینجا اگه شروع بشه مثلا تا 150 که میاد یه ذره حالا بچرخه بیاد اینجا یه روتیشنی هم میتونه داشته باشه. خب بعد برمیگرده شما روی فریم 0 و دوربین یکتون. خب اینجا و از اینجا هم کنترل بی رو شما میزنید. خب این میشه کم 1. ببین اینجا نوشته میبینید کم 1 میشه. من الان واردش اینجا بشم این میشه کم 1 و این که میشه کم 2. ببین خودش سویچ میشه. این میشه کم 2. بذار یه بار دیگه من پلی کنم که این میشه دوربین شماره 1 مون، این میشه دوربین شماره 2. حالا سرعتش زیاده که اون فاصله خب کی فریم رو میتونم بیشتر کنم که یه خورده با سرعت کمتری بره که حرکت روونتری داشته باشه. گفتم برای روونش هم از همین قسمت‌ها شما میتونید تنظیم کنید. من میتونم اینو بذارم روی ایزی اینو اولش هم که روی ایزی اوت بشه. این باز حرکت تمیزتری رو داره. برای به دست آوردن ثانیه که ما اینجا فریم داریم میتونید چیکار کنید؟ بیاید اینجا حساب کتاب کنید. خب الان من اینجا 250 فریم دارم، میخوام ببینم چند ثانیه میشه. خب میگم البته یه کاری هم باید کنید اینجا از قسمت همین اوتپوتی که اینجا هست. ببینید الان من میخوام که 30 فریم خروجی بگم، یعنی یه ویدیویی داشته باشم که 30 فریم باشه. حالا میتونه 25 فریم باشه یا 30 فریم باشه. خب پس من اینجا توی ماشین حساب الان من اینجا 250 فریم دارم. 250 رو اینجا چیکار میکنم؟ تقسیم بر 30 میکنم. ببین میشه 8 ثانیه و 3 صدم ثانیه. خب یا اینکه یه کار دیگه هم میشه کرد، برعکسش هم میشه. یعنی اینکه مثلا من میخوام 20 ثانیه بگیرم 20 رو ضرب در مثلا 30 فریم میکنم میشه چقدر؟ 600 فریم. یعنی اگه من میخوام یه صحنه داشته باشم که 30 ثانیه باشه و 30 فریم باشه اینجا اینو تبدیلش میکنم به 600. یعنی اینو میذارم روی 600 تا این نواره تایملاینم بیشتر بشه. ببین این میشه 600 فریم یا همون 30 ثانیه. پس شما ضرب میکنید یا تقسیم میکنید. خب قسمت اوتپوت هم که من البته توی تنظیمات ایوی هم گفتم. ببین اینجا میشه مربوط به همون رزولوشنی که شما میخواد خروجی بگیرید که روی فول اچ دیه. اینم که 30 فریم ایناست. رندر ریژن هم که بهتون گفتم که میشه همون رندری که فقط توی دوربینه که خیلی کمک میکنه. اینو حتما میتونید تیکشو بزنید. و فریم استارتش میشه از فریم 1 یا همون 0 حالا تا جایی که هست مثلا میتونم همون 250 باشه. ببین 600 فریم کل نوار تایملاین من، ولی خب من توی 250 قطعش میکنم که دیگه بیشترم نره. و میام پایین از قسمت اوتپوت میتونم اون فولدری که میخوام توش بره ذخیره بشه بزنم و پی ان جی فرمت پی ان جی هم که عالیه. توی افتر افکت هم که میخواید وارد کنم من توی ویدیو قبلی توضیح دادم که ما یه مجموعه عکس داریم، یعنی خروجی به صورت عکس دیگه میخواید ویدیوش کنید چطوری انجام میشه.
لایک و کامنت و ساب یادتون نداره و تا یه ویدیو دیگه میبینم.